با سلام به شما عزیزان، من مریم هستم و از طرف کمیته برگزاری یادمان شهرام یوسفی به تک تک شما عزیزان خوش آمدید. فقط لازمه که ذکر بکنم تو سالن بغلی عده‌ای که از طرف چرچ هستن برنامه‌ای برگزار میکنن که موزیک دارن و ما به این دلیل مجبور شدیم بخشی از برنامه رو تغییر بدیم. ما برنامه رو با سرود انترناسیونال شروع میکنیم و به دنبالش به یاد همه جانباختگان راه آزادی و سوسیالیسم 1 دقیقه سکوت اعلام میکنیم. اسلاید شوی از طرف بابک پسر شهرام تهیه شده که به اون نگاه میکنیم. بعد بیوگرافی رفیق شهرام قرائت میشه، سخنان همسر عزیزشون نسرین و به دنبال اون بابک صحبت‌هاش رو ارائه خواهد داد. آنتراکت که با چای و شیرینی ازتون پذیرایی خواهیم کرد. در قسمت دوم برنامه پیام‌ها و سخنانی از احزاب و دوستان شهرام قرائت و ارائه خواهد شد. دوباره خوش آمد میگم بهتون و سرود انترناسیونال اگر ممکن پخش کنیم. شهرام یوسفی از فعالین سوسیالیست جنبش کارگری و کمونیستی، مبارزی آشتی‌ناپذیر بود که بعد از سالها مبارزه با بیماری سرطان در تاریخ 25 نوامبر 2016 قلب پرتپشش از حرکت باز ایستاد. شهرام در مهر ماه 1339 در 8 رود تبریز متولد شد و تحصیلات دوره متوسطه را در یکی از دبیرستان‌های تبریز به پایان رساند. پایان تحصیلات دبیرستانی او مواجه شد با شروع انقلاب 57 و او تمام نیروی خود را به مبارزه بر علیه نظام سلطنتی و تداوم انقلاب اختصاص داد. او یک انقلابی پرشور، فکور، مهربان و متین بود که مبارزه خود را به عنوان یک فعال سوسیالیست جنبش کارگری به سازماندهی در میان کارگران اختصاص داد. او به آنچه اعتقاد داشت عمل می‌کرد و رفیقی سازش‌ناپذیر در مقابل دشمنان طبقاتیش بود. با این درد که سازمان دادن جنبش سوسیالیستی کارگری و امر رهایی آن به مبارزه طبقه کارگر
بر علیه نظام سرمایه‌داری گره خورده است. شهرام بیشترین نیرو و فعالیت سیاسی خود را به این عرصه اختصاص داد. آنگاه که قلب شهرام از تپش باز ایستاد، طبقه کارگر یک همرزم کمونیست و خستگی ناپذیر جنبش خود را از دست داد. شهرام کسی بود که معتقد بود طبقه کارگر تنها با ایجاد تشکل‌های مستقل و با اتکا به نیروی مبارزاتی خود خواهد توانست بر علیه نظام اقتصادی سرمایه‌داری که اساس آن بر استثمار کارگران بنیان نهاده است مبارزه و مقابله نماید. و راه رهایی این طبقه در گرو هرچه بیشتر متشکل شدن است. شهرام بیشترین سالهای عمر خود را به سازمان دادن صفوف کارگران اختصاص داد. او که مبارزه سیاسی خود را از سنین جوانی آغاز نموده بود، در عرصه‌های فعالیت مخفی و علنی سازمانده و مبارزی جدی بود که در امر متحد نمودن صفوف طبقات کارگران نقش بارزی را ایفا نمود. شهرام با اندیشه‌های مارکسیستی، شور و شوق انقلابی و فعالیت مدام خود در قلب کارگرانی جای دارد که سالهای زیادی از زندگی مبارزاتیش را با آنها سپری نمود. راه او با مبارزه انقلابی و کار آگاهگرانش با کارگران از شادشهر، قلعه حسن خان، جوادیه، خاک سفید، کارخانجات ماشینسازی و پروفیل نیمه سبک تا فعالیت او در عرصه‌های مختلف در خارج کشور در هم تنیده و نامش همیشه زنده و جاودانه است. شهرام زمانی که یک کمونیست جوان و پرشور بود، علی‌رغم اینکه تجارب کارگریش تجسمی از زندگی روزمره مبارزاتی او بود، توانست با استفاده از تجارب گرانبهای بلشویکی و نسل‌های گذشته که بزرگترین آموزگار هر کمونیست و کارگر سوسیالیست میباشد، به امر سازماندهی و تبلیغ و ترویج در میان کارگران بپردازد. او از سن 7 سالگی شروع به کار کرد. تا سال 1354 یک بخش از سال را مجبور بود در مزرعه کشاورزی کار کند و بقیه سال را به ادامه تحصیل بپردازد. به دلیل مشکلات اقتصادی خانواده و درگذشت پدر از سال 1354 کار در پالایشگاه تبریز را شروع کرد. شرایط سخت زندگی تحمیل شده خود به خود انگیزه اعتراض به شرایط موجود و مبارزه را در او تقویت نمود. او بعد از مدتی کار در پالایشگاه تبریز به علت فعالیت در اعتراضاتی که برای به دست آوردن یک سری از خواسته ها انجام گرفت از کار اخراج شده و بعد از آن در شهرداری تبریز مشغول به کار شد. در این فاصله با آثار کلاسیک مارکسیستی آشنا شده و به مطالعه متون مارکسیستی می‌پردازد. در سال 57 با وقوع اعتصاب او به همراه تعداد زیادی از دوستانش از فعالین اصلی و سازماندهندگان اعتصاب در سطح شهر تبریز بود. به این دلیل هم از طرف ساواک شناسایی و دستگیر شده و به مدت 10 روز در زندان سخت شکنجه می شود. با پافشاری بیش از حد اعتصاب کنندگان که یکی از خواسته هایشان آزادی دستگیر شدگان بود، ساواک ناچار شد او و تعداد زیادی از دوستانش را آزاد کند. او از نظر سیاسی ابتدا به خط 3 پیوست، سپس به فراکسیون مارکسیسم انقلابی ملحق شد. در این فاصله او در تبریز تحت تعقیب بوده و به تهران سفر کرد
و آنجا اقامت گزید. در تهران با مشکلات شدید مالی و جا و مکان روبرو می شود. او تلاش می کند در مدت زمان کمی اطلاعات کافی را در رابطه با محلات کارگری تهران کسب نماید. خیلی از محلات مثل جوادیه، نازی‌آباد، خاکسفید، فلاح، شادشهر، اسلامشهر فعلی و غیره را گشته تا بالاخره تصمیم می‌گیرد در شادشهر اسکان یابد. او در حالی که با شرایط بد از نظر امنیتی روبرو بود، تصمیم می‌گیرد دنبال کار برود. بعد از تلاش فراوان در جستجوی کار به بسیاری از کارگاه‌ها و کارخانجات سر می‌کشد. سرانجام موفق می‌شود به عنوان جوشکار در کارخانه بهنام استخدام شود. او به سرعت روابطش را در محلات کارگری گسترش می‌دهد و همزمان در جستجوی کار در کارخانجات بزرگ برمی‌آید. در این دوران با رفیق عزیزش جواد قائدی هر هفته ملاقات داشته و بر سر مسائل مختلفی با هم صحبت می‌کنند. البته همزمان چند جلسه‌ای هم رفیق حبیب فرزاد را ملاقات نموده. رفقا از استقرارش در شادشهر و پیدا کردن کار خیلی خوشحال می‌شوند. روزها در کارخانه کار می‌کرده و عصرها بعد از کار هم در تلاش برای برقراری ارتباط با کارگران کارخانجات دیگر بود. تشکیل محافل مطالعه کاپیتال و آثار مارکسیستی در میان پیشروان عملی جنبش کارگری، دامن زدن به مبارزات کارگری در راستای تحقق خواسته‌ها و مطالبات کارگری و مبارزه برای تشکیل مجامع عمومی کارگری در کارخانه‌ها از جمله فعالیت‌های دیگر شهرام بود. به علت جو پلیسی و سرکوب سالهای 60 و 61 در تهران، شهرام برای حفظ امنیت خود و ادامه فعالیت سیاسی با مشکلات بسیاری روبرو شد. او ناچار شد برای حفظ امنیت جانی و ادامه مبارزه سیاسیش از هویت جعلی استفاده نماید. این یکی از سخت‌ترین دوران‌های سیاسی و مبارزاتی او بود. در ضمن اینکه ارتباطاتش با تشکیلات قطع شده بود، اما او توانست با جسوری و آگاهی سیاسی طبقاتی و درایتی که از خود نشان داد در بازسازی تشکیلات و روابطش نقش مهمی را ایفا کند. شهرام با نام عادل شاهین عرصه فعالیت خود را در شادشهر، قلعه حسن خان و کارخانجات ماشینسازی شروع کرد. در این زمان اتحاد مبارزان کمونیست و بسیاری از جریانات سیاسی و انقلابی به علت یورش رژیم به کردستان منتقل شدند. در کردستان به علت جنبش توده‌ای و مقاومتی که در تقابل با رژیم به شکل مسلحانه انجام شد، فضایی نسبتاً آزاد برای فعالیت نیروهای سیاسی و کمونیستی مهیا شد. در این دوران بود که رفقای اتحاد مبارزان کمونیست با رفقای کمله حزب کمونیست ایران را بنیان نهادند. شهرام از رفقایی بود که علی‌رغم زیر ضرب رفتن تشکیلات تهران و در حالی که به طور جدی تحت تعقیب و با موانع زیادی رو در رو بود، اما با عشق به آرمان‌های والای مارکسیستی و متحد نمودن صفوف کارگران توانسته بود از طریق سبک کار شانعی تشکیلات را بازسازی نموده و ارتباط داخل را با رفقای حزب کمونیست ایران برقرار نماید. او محل کار و زیست خود را به مناطق کارگری اختصاص داد. با تلاش‌های شبانه روزی و استفاده از تاکتیک‌های مختلف
در حالی که تبلیغ و ترویج مارکسیسم را در دستور کار خود قرار داد، توانست در مدت نچندان طولانی از نفوذ توده‌ای خاصی در بین همطبقه‌ای‌های کارگرش برخوردار شود. او رفیقی جسور بود که با صبر و حوصله و متانت در شرایطی که مزدوران رژیم به طور مدام او را تعقیب می‌کردند، با خنثی نمودن شگردهای آنها به کار سازماندهی و توده‌ای پرداخت و به راحتی توانست برای حفظ امنیت خود از نیرو و حمایت همطبقه‌ای‌هایش کمک بگیرد. زمانی که در حزب کمونیست ایران فراکسیون کمونیسم کارگری تشکیل شد و سپس منجر به حزب کمونیست کارگری ایران شد، شهرام که در تشکیلات مخفی کار میکرد به عضویت در این حزب درآمد. او رابط تشکیلات داخل در تهران و تشکیلات حزب کمونیست کارگری در کردستان بود و در تمام چند سالی که این مسئولیت را به عهده داشت، با وجود تمام خطرات و مسائل امنیتی به کار تبلیغ و ترویج در میان همطبقه‌های کارگرش پرداخت. متاسفانه در سال 1993 شرایطی پیش آمد که شهرام نتوانست به هیچ عنوان در داخل بماند و خطر به طور جدی او را تهدید می‌نمود. او به ترکیه رفت و پروسه پناهندگیش مدت زمانی طول کشید. در این مدت او به فعالیت‌های سیاسی و سازماندهی در میان پناهندگان پرداخت. مسلط بودن شهرام به زبان ترکی به او این فرصت را داد که با اتحادیه‌های ترکیه از نزدیک فعالیت نماید و او در جریان مسائل جنبش کارگری ایران و پناهندگان بگذارد. بعد از 14 ماه شهرام به اتفاق خانواده‌اش به کانادا اعزام شد. او با عرصه فعالیت در شرایط علنی مواجه شد که حقیقتش خیلی متفاوت با شرایط مخفی بود و این عرصه از فعالیت زیاد مطلوبش نبود و مدتی طول کشید تا بتواند خود را با آن تطبیق بدهد. او هرچند از طرف تشکیلات و رفقای خارج کشور به عنوان یک فعال کارگری مورد استقبال قرار گرفت، اما تفاوت‌های دو عرصه از فعالیت و جدا شدنش از رفقای کارگرش نه فقط از شادابی او کاست، بلکه تناقضاتی را هم در او ایجاد نمود. او بعد از 4 سال فعالیت در خارج کشور، پس از دومین کنگره حزب کمونیست کارگری ایران، از این حزب در سال 1999 استعفا داد. سپس با تأسیس سازمان اتحاد سوسیالیستی کارگری که خود او یکی از اعضای تأسیس کننده آن بود، فعالیت خود را در این سازمان شروع کرد. بعد از چندین سال فعالیت در اتحاد سوسیالیستی کارگری، شهرام همراه با تعداد دیگری از رفقای این سازمان در سال 2013 از آن جدا شده و کانون سوسیالیست‌های کارگری را بنیان نهاد. ارگان این کانون نشریه‌ای به نام کارگر سوسیالیست است که شهرام یکی از همکاران فعال این نشریه تا هنگام درگذشتش بود. شهرام در این سالها به موازات فعالیت‌های تشکیلاتی در نهادهای همبستگی با جنبش کارگری در خارج کشور به طور فعال فعالیت می‌کرد و عضو کمیسیون تجارب کارگری نهادها بود. شهرام نه فقط در تشکیلات‌های مخفی و محافل کارگری به عنوان یک سازمانده قوی ظاهر شد، بلکه در زمینه نظری مقالات و مطالبی نوشت که در دخالتگری در جنبش کارگری و تقویت گرایش سوسیالیستی نقش داشت. در ضمن تجارب کارگری شهرام توانست تکمیل کننده آثار و تجارب مفیدی
برای فعالین کارگری باشد. زندگی نامه شهرام یوسفی با درگذشت وی در 25 نوامبر 2016 بسته می شود. اما زندگی شهرام پایان نیافته است. عشق سرشار او به زندگی و به یار و همسرش و بابک تنها فرزندشان، اعتقاد راسخ او به آرمان‌های والای طبقه کارگر و تنها طبقه‌ای که می‌تواند تضمین کننده رهایی بشریت از استثمار، نابرابری، تبعیض و لغو مالکیت خصوصی باشد، با ادامه راهش تداوم خواهد یافت. سرسختی و سازش ناپذیری و تجارب با ارزشی که از او به جا مانده است، قطعاً در تداوم مبارزه رهروان سوسیالیست جنبش کارگری بی تأثیر نخواهد بود. تا زمانی که استثمار یک طبقه از طبقه دیگر به قوت خود باقی است، شهرام یوسفی و زندگی مبارزاتیش به عنوان یکی از فعالین جنبش سوسیالیست کارگری ایران در اذهان همگان زنده خواهد ماند. یادش گرامی و راهش پردمان. شعری از شاملو. بر شانه من کبوتری است که از دهان تو آب می‌خورد. بر شانه من کبوتری است که گلوی مرا تازه می‌کند. بر شانه من کبوتری است با وقار و خوب که با من از روشنی سخن می‌گوید و از انسان که رب النوع همه خداهاست. من با انسان در ابدیتی پر ستاره گام میزنم. در ظلمت حقیقتی جنبشی کرد. در کوچه مردی به خاک افتاد. در خانه زنی گریست. در گاهواره کودکی لبخندی زد. آدم‌ها هم تلاش حقیقتند. آدم‌ها همزاد ابدیتند. من با ابدیت بیگانه نیستم. زندگی از زیر سنگچین دیوارهای زندان بدی سرود می‌خواند. در چشم عروسک‌های مسخ شده شب چراغ گرایشی تابنده است. شهر من رقص کوچه‌هایش را باز می‌یابد. هیچ کجا، هیچ زمان فریاد زندگی بی جواب نمانده است. به صداهای دور گوش می‌دهم. از دور به صدای من گوش می‌دهند. من زنده‌ام. فریاد من بی جواب نیست. قلب خوب تو جواب فریاد من است. قلب خوب تو جواب فریاد من است. از نسرین عزیز میخوام که بیاد و صحبتاشو ارائه بده. من قبل از اینکه صحبتام رو شروع بکنم از تمام عزیزانی که در این سالن حضور دارم و متاسفانه جای شهرام خالیه، چون همیشه عشقش این بود که با رفقایش باشه و واقعا در روزای آخر که مموریشم یه مقدار از دست داده بود، از من خواست که نمیتونست از تخت خودش بیاد پایین، از من خواست که لباساشو بهش بدم تنش کنه. بعد تا ساعت 3 نصف شب بود. گفتم کجا میخوای بری؟ گفت میخوام برم از رفقام خداحافظی کنم، بگم دارم میمیرم. یادش گرامی باد. من از همه رفقا و دوستانی که در این دوران سخت
با ما بودن، چه در خاکسپاریش در لندن، چه در الان در این سالن حضور دارن، چه در روزایی که در بیمارستان بوده و این راه طولانی اومدن به ما سر زدن و ما رو ساپورت کردن، با ما همدردی کردن. غالبا از طرف خودم بابک و خانواده‌اش کمال تشکر و سپاسگزاری را دارم. من آرزوی تندرستی و سلامتی و شادابی برای تک تک شما رو دارم. قبل از اینکه در مورد زندگی شخصی و سیاسی و مبارزاتی شهرام صحبتی رو آغاز کنم، سخنم را با یک شعر کوتاه از جوهیر، کارگر سوسیالیست و انقلابی آمریکایی آغاز می‌کنم. من یک شهروند این جهانم، در کره‌ای به نام زمین متولد شدم. اینکه در کدام گوشه این کره خاکی دیده به جهان گشودم، هیچ ارزش صحبت کردن ندارد. من چیزی درباره خودم ندارم که بگویم، فقط بگویم که همواره تلاش کردم که هر چقدر کوچک پرچم آزادی را به مقصدش نزدیکتر کنم. من این افتخار را داشتم که زیر پرچم سرخ که اعتراف می کنم به آن مفتخراً در این مبارزات شرکت کردم. حقیقت شهرام هم از آن جمله رفقایی بود که در دوران کوتاه پربار زندگیش تا لحظات آخر سعی نمود بدون هیچ هیاهو و جنجالی، اما به عنوان یک فعال کارگر کمونیست افتخار این را داشته باشد که برای آزادی و برابری و خود و همطبقه‌هایش در مبارزه سهیم باشد. شهرام تنها همسر من نبود، من بهترین رفیقم را از دست دادم. این ضایعه برای من خیلی سنگین و فقدانش را هر لحظه با تمام وجودم احساس می‌کنم. امروز تلاشم بر این است مروری بر گوشه‌ای از زندگی شخصی و سیاسی و مبارزاتی شهرام و تجارب گرانبهایی که در حدود 4 دهه اندوخته در اینجا بیان نمایم. تا آنجایی که به خصوصیات شهرام برمیگردد، او انسانی مهربان، متین، صبور و سرشار از عشق به زندگی بود. با شهرام زندگی کردن، عشق به زندگی و زنده ماندن را تقویت می‌نمود و وجودش سرشار از عشق به مبارزه و کینه طبقاتی بود. من و بابک تنها فرزندمان بخشی از این عشق بودیم. من و شهرام با تمام وجود بدون هیچ چشم داشتیم همدیگر را دوست داشتیم و رابطه‌مان یک رابطه برابر و انسانی و توأم با احترام بود. با هم بودن و در کنار هم بودن به زندگی شخصی و سیاسی و مبارزاتیمان معنی میداد. نتیجه 30 سال زندگی کردن و مقاومت نمودن در مقابل فراز و نشیب‌های زندگی به ما این توان را داد که در مقابل این بیماری سخت و جانکاه که با وجود اینکه چندین بار دکترها به ما جواب رد دادن مقاومت کنیم. شهرام با تمام قدرت به مبارزه بر علیه این بیماری برخاست و تا آخرین لحظه امید و مقاومتش را از دست نداد. از ابعاد برجسته شخصیتی شهرام روش و منش عمیقاً انسانی و پیشروی او بود. شهرام به برابر بودن بین انسانها با تمام وجود معتقد بود. سعی می‌کرد در زندگی روزمره شخصی و سیاسی و مبارزاتیش هم آن را عملی نماید. بیشتر رفقا و دوستانی که در اینجا حضور دارند یا با شهرام در عرصه‌های مختلف سیاسی فعالیت کردند، به خصوصیات صمیمانه و صادقانه و رفیقانه شهرام آشنایی دارند. یکی از ویژگی‌های برجسته شهرام شاد بودن و چهره خندان او بود و یکی از بهترین لحظاتش این بود با دوستان و رفقایی که دوستشان داشت در ضمن بحث و گفتگوهای روزمره یا سیاسی آنها را به مشروب و موزیک دعوت نماید. در جلسات و نشست‌ها صریح و روشن از موضوعی کاملا برابر بحث می‌کرد. با وجود اینکه یک سازمانده و آژیتاتور قوی بود، اما هیچ وقت خود را رهبر و برتر از کسی دیگر نمی‌دانست. شهرام معتقد به بحث و مشورت جمعی بود. همیشه در هر جمعی تلاش می‌نمود که نظر اکثریت جمع بر هر تصمیم گیری اتخاذ شود.
محبوبیت شهرام بیشتر از حرف زدنش به عملش و افتادگیش بود. دقیقاً به همین دلیل با کسی تعارف نداشت. صریح لهجه و رک بود و در بحث‌های سیاسی به دقت گوش می‌داد و با ارائه نظرات خود در مخالفت با بحثی که با منفعت طبقه‌اش همخوانی نداشت درجه‌ای هم تخفیف نمی‌داد. فعالیت در میان طبقه کارگر به عنوان یک سوسیالیست چه در عرصه سازماندهی عملی، تشکلیابی و مبارزات اعتصابات کارگری و چه در رابطه با مباحث تئوریک و استراتژیک طبقه کارگر همه برای شهرام مهم و اساسی و حیاتی بود. از زمان آشنایی من با شهرام و طول 30 سال زندگی مبارزاتی ما دوران بسیار پرباری از نظر سیاسی مبارزاتی داشتیم. دوست دارم نمونه‌هایی از آن را در این مراسم بیادش بازگو کنم. ما زمانی که در ایران بودیم هر دو در محیط‌های کارگری کار می‌کردیم. بهترین لحظات ما موقعی بود که از سر کار برمیگشتیم. با وجود کار طولانی و خستگی اولین سوالی که از هم می‌کردیم در محیط کار چه گذشت. بحث می‌کردیم هرچند کار در میان کارگران و ارتباطگیری به علت جبر پلیسی و اختناق به آرامی پیش می‌رفت، اما ما همیشه صحبت‌های زیادی برای گفتن داشتیم که چطور بتوانیم قدم‌های بعدی را رو به جلو برداریم. شهرام حداقل 2-3 روز از هفته بعد از کارش قرارهایی با رفقای کارگرش داشت و بیشتر اوقات دیر وقت به منزل می‌آمد. یک روز موضوعی را با من در میان نهاد. در ضمن اینکه خیلی نگرانش کرده بود، اما می‌خواست ضمن مشورت با هم راه حلی برای آن پیدا کنیم. یکی از همکارهای کارخانه‌اش با وجود اینکه کارگر مبارز و آگاهی بود، اما در برخورد با یک مسئله خانوادگی یک بحرانی مواجه شده بود. از آنجایی که اعتماد خیلی زیاد به شهرام داشت، با او در میان گذاشته بود و نیاز به کمک داشت. مسئله این بود که خانم این شخص با یک نفر دیگر دوست شده بود و رابطه داشت و این دوست کارگر هم متوجه شده و به شدت ناراحت بود و حتی به سرش زده بود که خودش یا خانمش را بکشد. حل این مسئله و کمک به این شخص یادم می‌آید که چند ماه وقت از شهرام گرفت تا به زبان ساده مسئله مالکیت را برایش بشکافد که شما مالک خانمت نیستی، درست اشتباه کرده، ولی بالاخره اونم آزاد است که انتخاب دیگری داشته باشد. به هر حال این حقیقت، این یه واقعیتی بود که اینقدر بحث شد با این طرف که تونست بالاخره قانعش کنه که در ضمن اینکه این حق رو برای خودش میخواد، برای اونم باید بخواد و این رو سوال کرد. اگه شما این کار رو میکردید شاید زیر سوال نمیرفتی، ولی چون خانمت این کار رو کرده به هر حال اینطور شده، ولی باید شما ریشاش رو پیدا کنید. در این رابطه بود که بعد از اون شروع کرد با یه نفر در رابطه با مسئله کتاب مالکیت خصوصی و منشأ خانواده انگلز که بعداً اینقدر اثر رو این به اصطلاح دوست کارگرمون گذاشته بود که نه تنها به راحتی مسئله رو قبول کرد و خودش واقعاً به شهرام گفت اگه من مسئله در رابطه با کسی دیگه‌ای برای من اینطور پیش میاد، من خیلی خوب میتونم باهاش دیل بکنم و اون یه نفر رو کمک بکنم. منظورم اینه که این رابطه ها اینقدر عمیق و اینقدر براش کار میشد تا بتونن به اصطلاح یک تغییری به وجود بیاره. از تجارب دیگرش که در شادشهر تجارب خیلی خوبی داشت، ولی یکیشو اینجا من براتون میگم. گفت که من وقتی که اومدم تهران خب خیلی وضعیت امنیتی بدی داشتم. بعد از اونجایی که نمیتونستم با هویت خودم کار کنم، مجبور شده بود از هویت جعلیم تو بیوگرافیش هم اشاره شد استفاده کنه. بعد گفت رفتم شادشهر دنبال منزل خونه میگشتم، رفتم خونه یه شاطری یه دونه اتاق بهم داد که کاهگلی نه در داشت و نه هیچ. بعد گفت پسر نکنه تو مجاهد باشی. بعد گفت منم گفتم نه بابا منو چی به مجاهد من اومدم یه لقمه نون در بیارم و خونه آدم احتیاج داره. بعد گفت بالاخره اتاق به ما داد، ما وسیله نداشتیم
یه دوستم به من کمک کرده بود، یه 2 تا پتو یه دونه پرده داده بود به من. منم وسایل بردم. گفت پسر وسایلت کجاست؟ گفتم والا این وسایل منه. گفت چطور این وسایلته؟ گفتم همینو دارم، حالا دنبال کار میگردم و بعدا وسیله تهیه میکنم. بعد گفت یه مدتی به ما بند کرد، یه خواهر زنی داشت که میخواست بالاخره اینو به ما بندازه. بعد هی میگفت پسر چطور عصبی و باید ازدواج بکنی و خلاصه ما یک یومیش داشتم با خواهر زنم. گفت این یه پیله کرده نکرد. منم گفتم چیکار کنم از دست این راحتشم. یک روز یه هفته مرخصی داشتم. گفتم نامزد دارم. بعد گفت که خب چرا نامزدتون نمیاری؟ گفتم آخه دارم کار میکنم پول جمع کنم که برای مهریه شیربا. گفت پسر این حرفا چیه؟ بیا یه شب با هم میریم دختره رو میدزدیم. بعد منم گفتم آخه نمیشه که اینطور اون خانواده داره. گفت دیگه خیلی منو اذیت میگن. من بالاخره یه هفته گفتم که یه روز بهش گفتم والا چیزم نامزدم مریضه. بعد گفت که خب چشو اینا. گفتم والا حالش خوب نیست، حالا من باید برم سر بزنم. گفت رفتم یه سر زدم. بعدش اومدم و گفت چطور؟ گفتم زیاد تعریفی نداره. بعد از اون گفت 1-2 هفته گذشت، دوباره رفتم یه هفته مرخصی گرفتم، برگشتم یه ریشی گذاشتم و یه پیرن مشکی پوشیدم. گفتم که شما سلامت. نامزدم سرطان داشت و مرد. خلاصه از این ماجرا، یعنی منظورم اینه که از این تاکتیکا زیاد استفاده میکرد که بتونه به هر حال خودش رو نگه داره از نظر امنیتی. از یکی دیگه هم از چیزش میگفت که من روزا کار میکردم تو کارخونه. بعدشم به خاطر اینکه بتونم روابطمون تو شادشهر، واقعا عاشق شادشهر بود، به خاطر روابط کارگری گسترده و یعنی میتونست اونجا به هر حال حتی از نظر امنیتی هم تونسته بود خودش رو حفظ کنه، یه مقدار روابط گسترده وجود بیاره. خیلی اونجا رو دوست داشت. ولی میگفت که من با وجود اینکه روزا کار میکردم ولی بعد از اون به خاطر اینکه بتونم با کارگرای کارخونجات دیگه تماس بگیرم و اینا فکر کردم که بهتره یه دستفروشی بکنم. میگفت یه دستفروشی گذاشته بودم که محمل بود ولی باعث شد که من تمام مدت تا آخر شب با این کارگرها به هر حال تماس داشته باشم و بتونم روابط گسترده‌ای رو ایجاد بکنم. شهرام با وجود اینکه در تشکیلات‌های مختلف سیاسی فعالیت نموده بود، اما همیشه سازماندهی در بین کارگران برایش ارجحیت بیشتری داشت. همیشه تشکیلات‌هایش را ابزاری در خدمت به طبقه‌اش می‌دانست. به همین دلیل شهرام هیچ موقع فعال سکتاریست به جریانی که با آن کار می‌کرد نبود. او متشکل شدن را فراتر از این به طور جنبشی می‌دید. معتقد بود که طبقه کارگر باید به نیروی خود تشکل‌هایش را ایجاد کند و حزب طبقاتیش را بزند. در این راستا بود که شهرام همیشه الگوی مبارزاتش استفاده از تجارب گرانبهای بلشویکی و نسل‌های گذشته که بزرگترین آموزگار هر کمونیست و کارگر سوسیالیسمی باشد در امر سازماندهی و تبلیغ و ترویج در میان کارگران بود. مجموعه فعالیت‌ها برای جزئی از هویت طبقاتی و سیاسی وی به عنوان یک کارگر سوسیالیست بود. شهرام تا آخرین لحظات زندگیش به طبقه‌اش به تشکل‌یابی کارگران فکر کرد و معتقد بود با وجود اینکه کارگران هر روز برای مطالباتشان اعتصاب می‌کنند، دست از کار می‌کشند، اخراج بیکار و زندان و شکنجه می‌شوند و حتی در موارد شلاق می‌خورند، اون همیشه برایش این سوال بود تا کی متشکل می‌شوند. نه رژیم تا موقعی که متشکل نیستند، نه رژیم هراس آنچنانی از این حرکت‌ها دارد و نه خود کارگران به مطالبات واقعیشان می‌رسند. سخن آخرم این است که شهرام و شهرام‌ها محصول تاریخی یک دوران از مبارزه سیاسی و طبقاتی است. ادامه راه شهرام در اساس همان اولویت دادن به تشکل‌یابی طبقه کارگر و در نظر گرفتن منفعت کل طبقه در مبارزه با بورژوازی است که تا آخرین لحظه شهرام به این مبارزه معتقد بود. شهرام زندگیش جزئی از مبارزه کارگران بود.
درگیر بودن با مسائل کارگری فقط دغدغه ذهنیش نبود بلکه کل زندگیش بود. آنگاه که قلب شهرام از تبش باز ایستاد، طبقه کارگر یک همرزم کمونیست و خستگی ناپذیر جنبش را از دست داد. شهرام کسی بود که معتقد بود طبقه کارگر تنها با ایجاد تشکل‌های مستقل و با اتکا به نیروی مبارزاتی خود خواهد توانست بر علیه نظام اقتصادی سرمایه‌داری که اساس آن بر استثمار کارگران است مبارزه و مقابله نماید. راه و رهایی این طبقه در گروه هرچی بیشتر متشکل شدن است. شهرام برای من و تمام انسان‌هایی که برای رهایی بشریت مبارزه می‌کنند و به ویژه هم طبقه‌هایش به آن عشق همیشه به آن عشق می‌ورزید همیشه زنده است. ممنون. من شعر کوتاهی از یکی از دوستان شهرام براتون میخونم به اسم سیامک من. شهرام بود و یک مرام، ناچشیده شهد پیروزی به کام، به ابدیت پیوست آرام آرام، اما هرگز زیاد نبرد آن مرام. سوسیالیسم و رهایی انسان، شهرام با مرام. شهرام بخواب آرام، زنده است نزد ما تو را یاد و نام و مرام. از بابک عزیز خواهش میکنم بیاد و صحبتش